شاید یکی از دردناکترین بخشای کاهش وزن این نباشه که وزن کم نمیشه، بلکه این باشه که وزن کم میشه اما دوباره برمیگرده و خیلی از آدما بعد از این موضوع احساس میکنن که شکست خوردن. اما سوال مهم اینه، اگه برگشت وزن فقط به خاطر بی‌ارادگیه، پس چرا این اتفاق برای همه آدم‌ها تکرار میشه؟ من دکتر می هستم و اینجا Let's Talk Obesity with دکتر می. فکر میکنم تقریبا هر فردی که سالها با وزنش درگیر بوده حداقل یک بار این چرخه رو تجربه کرده. شروع رژیم، انگیزه زیاد، کاهش وزن، حس خوب و امید و بعد آهسته آهسته وزن برمیگرده. و معمولا اولین چیزی که فرد احساس میکنه شرم و ناامیدیه. شاید من اراده نداشتم، شاید دوباره خراب کردم. اما امروزه میدونیم که بیولوژی خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست. یکی از مهمترین دلایل برگشت وزن اتفاقیه که برای متابولیسم بدن میافته. شاید اسم BMR یا Basal Metabolic Rate رو شنیده باشید. یعنی میزان متابولیسم پایه بدن. مقدار از انرژی که بدن حتی در حالت استراحت هم مصرف میکنه. انرژی که فقط برای زنده موندنمون لازمه. برای نفس کشیدن، عملکرد مغز، قلب، کبد، کلیه، هورمون‌ها و عملکرد طبیعی بدن. و نکته مهم اینجاست. وقتی وزن کم میشه، معمولا BMR هم کاهش پیدا میکنه. یعنی بدن اقتصادی تر عمل میکنه. انگار سعی میکنه با انرژی کمتری زنده بمونه. برای همین خیلی از افراد میگن قبلا که رژیم میگرفتم راحت‌تر وزن کم میکردم ولی الان انگار بدنم قفل کرده. و واقعیت اینه که گاهی این حس واقعیه. چون بدن بعد از کاهش وزن ممکنه کالری کمتری بسوزونه، گرسنگی بیشتری ایجاد بکنه و فرد رو بیشتر به سمت غذا هل بده. به این پدیده متابولیک ادپتیشن یا سازگاری متابولیک گفته میشه. حالا سوال مهم اینه، پس باید چیکار بکنیم؟ اولین نکته اینه که کاهش وزن خیلی شدید و خیلی سریع معمولا انتخاب خوبی نیست. خیلی از رژیم‌های اینترنتی کالری رو بیش از حد پایین میارن. مثلا بعضی از افراد ناگهانی روزی 700 یا 800 کالری مصرف میکنن در حالی که بدنش شاید 2 یا 3 برابر به این انرژی احتیاج داشته باشه. نتیجهش این میشه که بدن وارد حالت صرفه‌جویی میشه. عضله از دست میده، خستگی بیشتر میشه و احتمال برگشت وزن بالا میره. برای خیلی از افراد کاهش کالری متوسط و قابل ادامه دادن نتیجه بهتری از رژیم‌های خیلی سخت داره و اینجاست که پروتئین اهمیت پیدا میکنه. یکی از بزرگترین اشتباهات در کاهش وزن اینه که فرد فقط کمتر غذا میخوره اما به حفظ عضله توجه نمیکنه، در حالی که عضله از نظر متابولیک بسیار مهمه. هرچه عضله بیشتری حفظ بشه بدن معمولا انرژی بیشتری مصرف میکنه، قدرت بدنی بهتر میمونه و حفظ کاهش وزن راحت تره. برای همین در خیلی از افراد مصرف پروتئین کافی اهمیت زیادی داره. البته مقدار دقیق پروتئین برای هر فرد متفاوته، اما در بسیاری از افراد حدود 1.2 تا 1.6 گرم پروتئین به ازای هر کیلوگرم از وزن بدن در روز میتونه نقطه شروع مناسبی باشه، به خصوص اگه فرد ورزش مقاومتی انجام بده. ورزش هم فقط برای سوزوندن کالری نیست. خیلی از مردم فکر میکنن بهترین ورزش برای کاهش وزن فقط کاردیو و هوازیه، در حالی که تمرین‌های مقاومتی یا قدرتی نقش بسیار مهمی دارن. تمرین با وزنه، کش یا حتی تمرینات مقاومتی با وزن بدن میتونن به حفظ عضله کمک کنن. این مسئله در چاقی بسیار مهمه. چون هدف واقعی فقط پایین آوردن عدد ترازو نیست. هدف اینه که چربی کاهش پیدا کنه اما عضله تا حد ممکن حفظ بشه. البته فعالیت هوازی هم مهمه. پیاده روی، دوچرخه سواری، شنا یا هر فعالیتی که فرد بتونه به صورت پایدار ادامه بده برای سلامت متابولیک قلب و کنترل اشتها مفیده. یکی از بخش‌های درمان که خیلی نادیده گرفته میشه خوابه. خیلی از افراد وقتی خواب کافی ندارن، گرسنگی بیشتری رو تجربه میکنن. حواساشون بیشتر میشه و کنترل غذا خوردن سخت‌تر میشه. و حتی بدن ممکنه بیشتر به سمت ذخیره انرژی بره. برای بیشتر بزرگسالا بین 7 تا 9 ساعت خواب شبانه روزی با کیفیت برای سلامت متابولیک اهمیت داره. رعایت بهداشت خواب از نحوه برخورد ما با نور و ساعت رفتن به تخت خواب گرفته تا دوری از ابزارهای سرگرم کننده مثل گوشی ممکنه چرخه خواب رو به هم بریزه و گاهی هم استفاده از برخی داروها تحت نظر پزشک نیازه تا بتونیم چرخه خواب رو به حالت نرمال برگردونیم. استرس مزمن هم همینطور. گاهی فرد تمام تمرکزش رو روی کالری میذاره اما بدنش دائما وضعیت اضطراب و خستگی داره. حتی خود استرس ناشی از ترس از دست ندادن وزن هم باعث بدتر شدن شرایط و چرخه منفی و معیوب میشه. گاهی پرخوری فقط ضعف اراده نیست،
مغز دنبال آرامش، دوپامین یا فرار از استرسه. برای همین سلامت روان بخش مهم و واقعی از درمان چاقیه. تراپی، مدیریت استرس، بهبود رابطه با غذا یا حتی کاهش شرمندگی نسبت به بدن میتونه به اندازه رژیم مهم باشه. و سرآخر میرسیم به داروها. فکر میکنم خیلی مهمه که شفاف بگم. بعضی از افراد واقعاً به دارو نیاز دارن. نه چون دنبلن، نه چون ضعیفن، بلکه چاقی در بسیاری از افراد فقط یک مسئله ساده کم خوردن نیست. امروزه میدونیم که مغز، هورمون‌های اشتها، سیستم پاداش و متابولیسم همگی در این بیماری نقش دارن و در بعضی از افراد درمان دارویی میتونه بسیار کمک کننده باشه که اشتها کنترل بشه، فود نویز کم بشه و کنترل غذا خوردن راحت تر بشه و فرد بتونه سبک زندگی پایدارتری رو دنبال بکنه. اما انتخاب دارو باید کاملا فردی باشه. بر اساس وضعیت پزشکی هر فرد، داروهای دیگه، شرایط هورمونی، سلامت روان، آزمایش‌ها و اهداف درمان. به همین دلیلی که دارو باید حتما تحت نظر پزشک تنظیم بشه. چون درمان واقعی چاقی نسخه اینترنتی یکسان برای همه نیست. و شاید مهمترین چیزی که میخوام در این اپیزود بگم همینه. اگه وزن برگشته، این لزوما به معنی شکست کامل بدن نیست. بدن انسان یه سیستم پیچیده است. درمان چاقی معمولا نیاز به تنظیم، یادگیری و مدیریت بلند مدت داره. نه شرمندگی، نه تنبیه و نه جنگ دائمی با بدن. من دکتر می هستم و اینجا Let's Talk Obesity with دکتر می.